سلام عزیزان، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. امیدوارم که حالتون خوب باشه. اینجا شهرستان لنگرود، یکی از شهرهای زیبا و سرسبز استان گیلان که جاذبه‌های گردشگری زیادی رو در خودش جای داده. یه ویدیوی دیگه از شهر لنگرود تو پیج هست که لینکش رو بالای صفحه براتون میذارم. ما الان توی بازار ماهی یا اصطلاحاً ماهی فروشان لنگرود هستیم. تمام ماهی هایی که توی دریای خزر صید میشن رو میتونید اینجا خریداری کنید و اگه دنبال قیمت های پایین تری برای خرید ماهی هستید، باید بگم که روزهای شنبه و چهارشنبه قیمت ها پایین تر هستن و علاوه بر ماهی محصولات محلی و ارگانیک دیگر رو اطراف اینجا به راحتی میتونید تهیه کنید. دوستان، تنوع ماهی‌های شمال ایران بسیار زیاده. توصیه میکنم اگه به گیلان اومدید غذاهای دریایی رو امتحان کنید و چاشنی‌های زیادی که مردم گیلان در کنار غذاها استفاده میکنن و حتما تست کنید. تعدادی از فروشگاه‌های اینجا هم هستن که میتونید انواع زیتون، سبزیجات و ترشیجات مخصوص گیلان رو از اونها خریداری کنید و به عنوان سوغات با خودتون ببرید. تو این قسمت هم انواع صنایع دستی و حصیر بافت و در کنارش لوازم مخصوص صیادی، انواع سطل، پارو و لوازم اینچنینی به فروش میرسه. انتهای کوچه هم همونطور که میبینید به پل خشتی میرسه که نماد شهر لنگروده.
دوستان اینجایی که الان هستیم بازار میوه و تره‌بار لنگروده. مردم این شهر خریدهای روزانه‌شون رو اینجا انجام میدن و چون مرکز شهر قرار داره دسترسی خوبی برای همه ایجاد کرده. از طرفی قیمت‌های خوبی رو هم ارائه میدن که همه اینا باعث شده بعد از این همه سال بازار ماهی و میوه لنگرود هنوز هم رونق خودش رو داشته باشه. عقب خلي کنه بره نار فلفل آقا مزه غذا هم شیرین هم تازه فلفل شیرین آرامگاه آقا سید حسین لنگرود هم در کنار بازار قرار داره و در سال 1377 شمسی ثبت ملی و جزء آثار فرهنگی ایران شده. تاریخ حدودی بنا مربوط به سده 8 هجری قمریه. تو روزهای عزاداری و ایام محرم یکی از شلوغ‌ترین مکانهای این شهره که انواع آیین‌های مذهبی توی محوطه‌اش برگزار میشه. معماری این آرامگاه به دوره صفوی و کاشیکاری‌های اون به دوره قاجار برمیگرده و گشتبری و خطوط نستعلیقی با خط استاد محتشم کاشانی توی ایوان این آرامگاه مشاهده می‌کنید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید. برای حمایت از من لایک و سابسکرایب چنل یادتون نره و اگه از این ویدیو خوشتون اومد اون رو با دوستانتون به اشتراک بذارید.